ببینم فقط همینا بود دیگره. آره فقط همینا بود. ولی یه سری از وسایل من پیش توه. آره خیلی چیزا هست ولی فراموش کردم بیارم. مخصوصا اون وسایلی که رنگ و بوی عشق و عاشقی میداد. اون عشقی که فقط مال من بود. یادت میاد اشر؟ وقتایی که سر کار بودی با مداد روی کاغذ نقاشی میکشیدی به این بهونه که مثلا داری کار میکنی ولی در واقع داشتی منو دید میزدی. و بعد بیرون رفتنت من اونو از سطل برمیداشتم و میدیدم که اسممو روش نوشتی. یا اون روز یادته بیخیال من وسایل تو نگه داشتم، فقط یادم رفت بیارمشون. خوب شد که نیاوردی. حداقل به این بهونه میتونم ببینمت. خودم میفرستم، نیازی نیست تو بیایی دنبالشون اشر. به سختی دارم فراموشت میکنم ولی وقتی میبینمت دوباره یادم میای. لطفاً نیا. من میارمشون. پس بذار تو بیرون بدرقت کنم لطفاً. خیلی وقت این کارو کردی. سلام زویا. آشه چطوری داداش؟ آها پس ایشون زن داداشمونه. زن داداش منتظر بودم ببینمتون. راستشو بخواین میخواستم پیشتون از این دوتا شکایت کنم. به نظرم این دوتا دعوا کردن. انگار که با هم قهرن مگه نه؟ آره؟ وقتی با هم روبرو میشن درست اینجوری رفتار میکنن مگه نه؟ به هر حال به اشر قبلا هم گفته بودم خونمون بیاد ولی فکر کنم نمیخواد بیاد. پس من از شما دعوت میکنم لطفاً یه شب شام تشریف بیارین. اونجا میتونیم مشکل این دو نفر رو با هم حل کنیم و بالاخره میفهمیم چه اتفاقی بینشون افتاده. چون من نمیتونم قبول کنم که با وجود زندگی کردن توی خونه با هم دیگه دوست نیستن. چی فکر میکنین؟ انگار داشتین جایی میرفتین. خب بفرمایید دوباره همو میبینیم. فعلا خداحافظ. الان حالتون چطوره مامان؟ من کاملا خوبم. حالا که تو اینجایی بهترم میشه. بفرمایید سوپ بخورین. خودت که خوب میدونی من از سوپ خوشم نمیاد. اما باید بخورین مگه نه؟ من با دستای خودم درستش کردم. بخورین. باشه عزیزم. یه چیزی میخواستم ازت بپرسم. تو به اشر زنگ زده بودی؟ آبجی رئیسه میگفت که به موقع بهش زنگ زده بودی، چون
اونطور که من بیهوش افتاده بودم هیچ کس با خبر نمیشد. آره به اشر زنگ زده بودم. به شاهین گفتی؟ نه، اما شما نگران نباشین. شاهین خودش زویا و اشر رو با هم دید. زویا و اشر با هم دیگه بودن؟ آره، طبقه پایین. زویا اومده اینجا؟ چرا؟ مگه نمیتونه بیاد؟ نه، منظور من این نبود. وقتی به فری گفتم اونم همینطور تعجب کرد. همین چند لحظه پیش باش حرف زدم و به هم توضیح داد که اشر و زویا از هم طلاق گرفتن. برای همین شما این موضوع رو ازم پنهون کردین؟ که مثلا من نتونم به اشر امیدوار شم؟ آره میترسیدم. من دیگه ازدواج کردم مامان و شاهین رو با تمام وجودم به عنوان همسر پذیرفتم. اون اتفاقی که واسه راضیه افتاد و هیچ وقت فراموش نمی کنم. پس چرا باید به اشر امیدوار شم؟ دیگه نمیخوام. نخوردین؟ سوپو دوباره براتون گرم میکنم. خیلی سرد شده. عمه فکر کنم مامان خوابیده. مامان تمام ظرفا رو جمع کرده. میخواستم از آشپزخونه چیزی بردارم. باشه، برو هرچی میخوای بردار. نه، من بعداً میبرم. رباب، تو هنوزم فکر میکنی من گناهکارم؟ هنوز منو گناهکار میدونی؟ رباب لطفاً یه فرصت بهم بده. من میخوام بهت همه چیزو توضیح بدم. بذار من از خودم دفاع کنم. رباب، شب رو پشت بوم منتظرت میمونم. यार दिला तेरी समझ न आवे इश्क दुहाइयां पाना है जिस लाया तेनू रोग शक दा मुड़ ओसे वल जाना है मैंने भी ये कब सोचा था तेरा साथ नहीं एक धोखा था मेरे मान को राख बना डाला चाहत को खाक उड़ा डाला मैं धूप जली तू आग बना बस दर्द में डूबा राग बना मेरा कांच का सपना यूं टूटा ये गम है मुझे मेरा हो ना सका آره نه اصلا سر این موضوع نیست. یه لحظه گوش کن، من بعدم بهت زنگ میزنم. باشه. الو الو شاهین، من میخوام بیام خونه. واقعا باور نمی کنم، ولی
قرار بود چند روزی پیش مامانت بمونی. انگار نمیتونی دوریمو تحمل کنی. دلتنگ شدی نه؟ ببینم داری گریه میکنی. امروز اصلا حالم خوب نیست شاهین. اگه مامان ببینه بدتر نگران میشه. ازت میخوام بیای دنبالم. الان میای دنبالم؟ باشه میام. چرا یهویی؟ خب شاهین قراره جایی بره. اون بره دوباره برمیگردم. راستشو به هم بگو. راست گفتم. باشه، قبول میکنم، ولی یه نصیحت از من بشنو. اگه بخوای اینجوری پیش بری زندگی برات سخت میشه. همه ی عمر فقط فرار میکنی. کی زندگی رو اینجوری برام سخت کرد؟ لطفاً مامان، دوست ندارم حس بدی داشته باشین، ولی دیگه نمیخوام نصیحتاتون رو بشنوم. حالا زندگی هر جوری که هست همون جوری هم میگذره. فقط به انتخاب خودم نمیتونم بگذرونم. فکر کنم شاهین اومد. من بهش میگم که شما خواب بودین. خداحافظ. بگو ببینم خوشگله. می‌دونی وقتی آدم عاشق یکی میشه دیگه نمیپرسه که چقدر خوشگله. شاید اون از همه خوشگل‌تر باشه. این عشق عزیز دلم. آب نیست که هر وقت تشنت شد بگی یه لیوان آب بده. برای آب باید هزینه‌شو داد، به همون قیمتی که تشنه‌های کربلا پرداخت کردن. خیلی وقته. بس چرا منو بیدار نکردی؟ وقتی میتونم بیدارت کنم که تو خواب باشی، ولی فکر نمی کنم شب تونسته باشی بخوابی. نه من خوابیده بودم. اتفاقا خواب عمیقی هم داشتم. اگه تو میگی پس قبول میکنم. دلم میخواد امروز فقط باهات حرف بزنم. حرف؟ آره چرا؟ نمیتونم باهات حرف بزنم. شب رو پشت بوم منتظرت میمونم. چی شد؟ میتونین منو تا خونه مامان برسونین؟ آره ولی چرا اینقدر آشفته شدی؟ راستش میدونی که مامان تنهاست. نمیدونم صبونه خورده یا نه و داروهاش هم همینطور. برای همین نگرانم. باید برم پیشش. میتونی ببری؟ آره چرا نتونم؟ پس 2 دقیقه آماده میشم.
सांवल मेरे मोड़ मोहार चले हम दिल की बाजी हार चले फिर राह के कांटे क्या देखें टूटे वादे क्या देखें तू रांझा तख्त हजारे दा जिन वक्त मिला खसारे दा मैं सस्सी चोल सतान सही दिल हार गई संवार गई چی شده؟ اینو من باید ازت بپرسم. چیزی نیست. چرا هست؟ بهم بگو. کسی چیزی گفته؟ از همین ناراحتم که کسی چیزی نگفته. اگه چیزی هم بگیم تو نمیفهمی. این یعنی چی جنید؟ ببین زویا، من دوست تو هستم ولی تو منو دوستت نمیدونی. جنید اصلا اینطوری نیست. پس چه جوریه زویا؟ تو نمیتونی درک کنی جنید. اگه بگی چی شده شاید بتونم درکت کنم ولی انگار تو همچین چیزی نمیخوای. جنید میخوام یه مدت تنهام بذاری لطفاً. مشکل اینه نمیتونم تنهات بذارم. رباب منو از احوال مامان بیخبر نذار. وایستا، اگه یه وقت چیزی نیاز داشتی حتما به هم زنگ بزن. باشه، خداحافظ. خداحافظ. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. رباب، من میدونستم که حتما میای. برای شنیدن واقعیت نه، چون تو اونو خوب میدونی، بلکه برای دیدن این که آیا من تموم شب و اینجا منتظرت میمونم یا نه. آره رباب، یه شب که هیچی، من تموم عمرم میتونم منتظرت بمونم. این طرز فکر شماست. من نه اینجا اومدم که حرفاتون رو بشنوم و نه اومدم که ببینم شما تونستین تموم شب منتظرم بمونین یا نه. فقط اومدم اینو بگم که من دیگه با شاهین ازدواج کردم. باید تا نفس میکشم با همین آدم زندگی کنم. اینکه شما عاشقم باشین یا اینکه نباشین اصلا برام مهم نیست. و نه حتی برام مهمه که شما بیگناهین یا گناهکار. ولی یه چیزی برام خیلی مهمه اشر. مامانم تو همین خونه زندگی میکنه و معلومه باید بیام دیدنش چون مجبورم. و برای دیدنش باید به همین خونه بیام. ازتون یه خواهشی دارم. اگه ممکنه دیگه جلوی من ظاهر نشین. من بهتون التماس میکنم اشر، لطفاً.
زهرا حداقل یه چیزی بخور. آبجی علکی به زحمت افتادین. درست میگی. من دیگه خیلی پیر شدم. امروز دیگه اینو خیلی خوب فهمیدم. وقتی از اتفاقات تو خونه بیخبرم یعنی اینکه دیگه پیر و خرف شدم. میدونی فری امروز صبح بهم زنگ زد و گفت رباب دیشب برگشته خونش، وگرنه همون دیشب میومدم پیشت. سلام مامان. سلام عمه. علیک سلام عزیز عمه. میبینی چقدر نگران مامانشه؟ من یه سر به اتاقم میزنم. خب دیگه صبحونتو بخور. ठेस की टीस उठे हैं दिल में, दिल का दर्द न जाए, जिसको दर्द का सहरा ربا چی شده؟ رو به راهی؟ چیزی نیست. چرا چشمت پر اشکه؟ حتما گرد و خاک رفته. نه، از گرد و خاک نیست. خودت همدن داری اشک میریزی. عشه رو دیدی مگه نه؟ شما از کجا فهمیدین؟ شاهین تقریبا 1 ساعت پیش تو رو رسونده اینجا. من تو تراس بودم. وقتی تو پیشم نیومدی رفتم نزدیک پلا. صدای تو از بالا میومد. مراقب خودت باش ربا. ولی دست خودم نیست مامان. برای همین دیشب خواستم با عجله از اینجا برم تا اینکه با اشر چشم تو چشم نشم. اما تموم شب نتونستم بخوابم. خوابم نمی برد چون فکر میکردم که اشر منتظرمه. برای همین برگشتم. میدونی مامان وقتی اومدم دیدم واقعا اشر منتظر منه و تموم شب و به خاطرم بیدار مونده. اون ازت چی میخواد؟ زویه رو که طلاق داده و خونه نشینش کرده. حالا هم که آقا قصد داره که زندگی تو رو نابود کنه. تا کی میخوای دنبال اون بدوی؟ دخترمون اصلا عاشقت نیست. اگه عاشقت میبود سنای دیگه رو وارد زندگیش نمیکرد. چرا زویه رو نمیبینی؟ چرا راضیه رو با اون گریه هایی که کرد و فراموش کردی؟ اگه تو خونه داره این کارا رو میکنه پس بیرون چی؟ مامان شما میتونین منو ببرین پیش راضیه؟ میخوای بری پیشش که چی بشه؟ فقط همین یه بار. باید حتما باش حرف بزنم. من نمیدونم کجاست. از وقت اون اتفاق براش افتاد خونش رو ترک کرده. اما من سعی و تلاشمو میکنم که برات پیداش کنم. تو چرا همه چی رو فراموش نمیکنی؟
زویا اینو ببین چی سفارش دادم. آره خوبه، اما من گرسنم نیست. کی گفته برای تو سفارش دادم؟ حالا ببین اگه زیاد بود با تقسیم میکنم. در ضمن خیلی چاق شدی، کمتر بخور. آره خب سعیمو میکنم. باشه ولی میتونی یه ذره بخوری. از وقتی برگشتیم هیچی نخوردی. اشتباه بود. به نظرم نباید میرفتم اونجا. اونجا کسی بهت چیزی گفته؟ نه. خب اگه کسی چیزی نگفته چرا غذا نمیخوری؟ با دیدن تو اشتهای منم داره از بین میره. ببین من طاقت ندارم تو رو اینجوری ببینم. لطفاً با هم غذا بخور. باشه. خب نهار چی سفارش دادی؟ پیتزا. مخلوط بگیرم یا چیز دیگه؟ فرقی نمیکنه. خانم جان، تو اینجا چی کار میکنی؟ چرا اومدی اینجا؟ خانم جان مامانم مرد. میتونستی بهش زنگ بزنی؟ چه نیازی بود بیای اینجا؟ شمارتون رو گم کرده بودم. اون اشر منو تعقیب کرده. اون حتی تا خود لاهورم رسیده. اون حتی کیف پولم هم گم کردم و هرچی پول داشتم از دستم رفت. ساکت باش، یواشتر حرف بزن، یکی میشنوه. وایسا. بگیر، اینو بگیر، همشو بگیر. فقط از اینجا برو. کیه؟ مامان درو باز کن، منم. برو یه جا قایم شو. خانم جان چجوری؟ برو یه جا قایم شو وگرنه میبیننت. زود باش. وایسا. بگو رباب، چی شده دخترم؟ چیزی نیست مامان. من یه خواب عجیبی دیدم. شما خوبین؟ آره من کاملا خوبه. خدا رو شکر. چی شده رباب؟ حالت تعفو دارم. راضیه؟ زود باش برو. بیا. نفس بکش. مبارک باشه، ایشون بار دارن. چی؟ واقعا؟ آره. شنیدی رباب؟ اما ایشون خیلی ضعیف هستن. بهشون دارو نمیدم اما یه رژیم غذایی میدم. باید طبق اون پیش بریم. باشه حتما. مراقبش باشیم. ممنونم. شنیدی دکتر بهت چی گفت؟ تو مادر میشی و من مادر بزرگ. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. چی شده؟ فکر کنم خوشحال نشدی. نمیدونم. میدونی وقتی تو با شاهین ازدواج کردی من همه چی رو میدونستم که تو عشه رو فراموش نکردی. اما دخترم حالا باید فراموشش کنی، چون الان تنها مسئله شاهین نیست.
بلکه بچه تو شکمت هم هست. ببین اگه شاهین چیزی در مورد اشر بفهمه، هر جور شده بالاخره بهش توضیح میدیم. ولی اگه فردا بچت بخواد چیزی ازت در مورد اشر بپرسه، پس تو چه جوابی داری بهش بدی؟ من هر روز با نگاه‌های دریده مردم روبرو میشم. الانم روبرو میشم. از اون 1000 نگاه بد یکی دوتاش نگاه دلسوزانه بوده، اما من به هیچ کدومشون توجهی نکردم. نه اینکه باید به اشفاق جواب پس بدم، بلکه فقط به خاطر این بود که به تو باید جواب پس میدادم. اگه بتونی همه چی رو فراموش کنی به نفع خیلی هست. مامان کجایی؟ چی شده پسر؟ چرا اینقدر سر صدا رو انداختی؟ کی به وسایل من دست میزنه؟ خب مگه الان چی شده؟ مامان تو این کشو کلی وسایل و خرت و پرت مهم داشتم که برام خیلی مهم بودن. اونو کجا الان؟ من چی میدونم؟ مامان چطور نمیدونین؟ جز شما کی میاد اینجا آخه؟ آخه کی میتونه بیاد؟ همون جا گذاشتی، درست ببین. حتما نیست که دارم ازتون میپرسم. دیوونه که نیستم. چرا اینجوری حرف میزنی؟ حواست سر جاشه؟ باشه مامان شما برین. حالا چی میخوای که نیست؟ گفتم که برین لطفا. نه عصابی برای خودت گذاشتی، نه عصابی برای من بدبخت.
مگه من بچه کوچولو هم که انگار اسباب بازی شکسته و برای آروم کردنش ببریش بیرون و سرشو گرم کنی که مثلا اسباب بازیشو فراموش کنه؟ چرا هر کی به من میرسه میگه این کارو کن اون کارو کن، اینو بخور اونو بخور، پس یه کاری کن، زهر بیار، یه دفعه بخورم و بمیرم. آره تو بچه نیستی، ولی داری مثل بچه‌ها رفتار میکنی. اگه با مردن مشکلی حل میشد دنیا خیلی وقت پیش تموم میشد. کدوم دنیا؟ دنیای من خیلی وقته که اینجوری نیست. قوی باش و دوباره بلند شو. مگه چه اتفاقی افتاده؟ جنید من کیم؟ من چیم؟ مگه چی کار کردم که هر کی از راه میرسه میاد نصیحتم میکنه؟ چون همه دوستت دارن و خیلی هم نگرانتن. نمیخوام. نه نگرانی شما رو میخوام، نه هر کس دیگه ای رو. جنید تو از کی تا حالا انقدر بی احساس شدی؟ اصلا باورم نمیشه. الان که دیگه فهمیدی. اینو تو ذهنت داشته باش که من خیلی بی احساس شدم. एक चोट पड़ी और ठेस लगी मेरे सोने पिया मैं हार गई तेरे प्यार की छाया रूठ गई मैं धूप चली मनवार गई तेरे बिन जीना नहीं मेरी जान, मैं तेरे बिन जीना नहीं। रांझना साजना बेलिया तेरे बिन जीना नहीं। DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.